میگم ما وقتی که در عالم برزخ رفتم بنده خدا مگه دیدم که آبشار کی در اموره، آو کی در اموره، درختها کی در اموره، اینها در ذکر مونه، شعور داره. آبشار ذکر داره. ممکنه ساینس قبول نکنه اینه. درختها در گپ میزنه. مگم زو خاطر بعضی که ما پسندو بعض اوقات در جنگل مورم تنهایی خو مردم مگه دیونه شده. درخت را بغل منم. درخت را بغل منم که مگم در اون دنیا تو گپ میزدی. تو شعور داشتی. تو ذکر میگفتی. در این دنیا ما چیم کور است و نمیگردم. لیکن ما خبر هستم که تو در شعور داری. در حال که بنده خدا اگر قرآن کم ذره متوجه شد قرآن میخواند قرآن چی میگه؟ یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض. او چیزی که در زمین و آسمان ها هسته اونها در تسبیح خدا را مونه. تسبیح خدا را مونه. اگر چشم بصیرتی از ما و شما عزیزانی من باز شونه باور کن که رحمت خدا را مو در از این ما لمس مونیم که قلب خو مشاهده مونیم. این بنده خدا او دنیا حقیقیه و چند مدت آقای می که بنده خدا دیشو تازه گوش میکردم ایزا عزیزانی من الله نور السماوات والارض و این انسان را که گفتم پیچیده هستن که جور کد چرا خدا خود چیکار کرد؟ فتبارک الله احسن الخالقین. واه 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 ما چی خوب چیز جور کدو. مایک وایرلس والا چی خوب اول تارای کټه کټه میاد. روز بروز درو ترقی کده رہی دیگه. خدا انسان را که درست کد روح و نفخت فیه من روحی کد گفت فتبارک الله احسن الخالقین. خدا چقدر خوبصورت چیز جور کد. تازه عزیزانی من توجه کن این دنیا بنابر علم فلسفه به انتها خوبصورته. لاست خوبصورتی از دنیا علمیه. از این که خوبصورت جور نموشد دمانی فلسفه ثابته. چون خدا میگه احسن الخالقین. احسن الخالقین. لیکن اونهایی که توفیق ملاو شده شیرا که او دنیا را دیده در کوما رفته آماده امکان در ساینس میگه 15 سال یا 20 سال 30 سال دمونی دماغ اور دکتر صاحب شده میگه دماغ کسته تا 15 منیت تمامی زنده هسته و ممکنه که ریپیت کنه موچیم که در انسان ممره. منش تحقیق دیگه میخواستم بگم که این دنیا اینقدر وسیع او دنیا از این قدر وسیع تر رنگهایش مختلف. او رنگ که مو میبینی رنگ بلیو را او رنگ بلیو در اینجا ملاو نموشه. او سبز را از تمام که زیاد او حقیقت را او حقیقت زندگی واقعی اویه. همین بنده خدا را که دیشو گوش میکردم خدایش ایده خبر یک نکته چی گفت بقیه برای خود من مسئله شد یعنی پریشان شدم که ما امدوم در دنیایی که جهنمه. این رو میگفت روایت یا عام آدم است نه. از بعد رفتم روایت تو کدوم واقعا دنیا جهنم استعمال نشده برای دنیا. از دنیا سجن دنیا قیدخانه بسیار محدوده بسیار لیمیت است. مو خلق شده برای یک دنیای حقیقی